سلام مجدد برای شما عاشقان CNC و صنعت. به نظرتون برای تولید یک قطعه استاندارد و با کیفیت که پکینگ ها و اورینگ ها دقیق سر جای خودش قرار بگیره و این قطعه یک عملکرد بی‌نقص داشته باشه، چه ابزارهایی را لازم داریم ما؟ قطعه به این کیفیت البته این قطعه قدیمیه و یه ذره دیفرمه شده. برای تولید همچین قطعات دقیق و کاربردی ابزارهایی که ما استفاده میکنیم و یک CNC کار باید بدنه: کلیس عمودی، ساعت برای چک کردن قطر داخلی میبینی در عمق‌های بلند، کلیس دیجیتال، عمق سنج، میکرومتر برای قطر بیرونی، میکرومتر برای عمق و میکرومتر برای قطر داخلی. اینم گیچ برای پیچ بریه. اینا همشون گیچ‌های استاندارده. اینا هم که ساعت هاست برای چک کردن قطعات. تا یک قطعه بی‌نقص و کاملا استاندارد تولید بشه، باید یک CNC کار با همه اینها بتونه کار بکنه و تسلط کامل داشته باشه. موفق و مؤید باشین عزیزان. خدا نگهدار.